من عموم حمزه، برادرم جعفر و پسر عموم عبیده عاهدت الله تعالی علی امر، نشستن امیرالمومنین با این عمو قرارداد هستن بر یه امری. اون امر قاعدتا جهاد حتی شهاده است. یعنی در این راه، در این حرکت بی محابا میریم تا لحظه شهادت. بعد حضرت میفرماید که این رفقا 3 نفر از من جلو افتادن و تخلفت بعدهم. خیلی این بر من سخت آمد که من عقب موندم و شهید نشدم. مردان فداکاری در زمان ما به امیرالمومنین اقتدا کردند و پیروی کردند، عاشق شهادت بودند، دنبال شهادت بودند. وقتی گرفتار خودمون هستیم نمیتونیم کاری انجام بدیم. این اون جوان 20 ساله 25 ساله رزمنده به ما تعلیم داد که اگر چنانچه از سیم خاردار میخوای رد بشی، اول باید از سیم خاردار نفست عبور کنی. شهیدان بشارت میدهند به کسانی که به اونها ملحق نشدند، مثل من و شما. جنس عبارت است از جان. میخرند این جنس رو از شما که به شما بهشت بدن. این یک وعده الهی است. خدا داره به شما وعده میده. شهادت